امشب در 24 حدس و گمان‌ها از تغییر استراتژی کاخ سفید در قبال جمهوری اسلامی. دونالد ترامپ مایک والتز رو از سمت مشاور امنیت ملی کاخ سفید به سفیر آمریکا در سازمان ملل منتقل میکنه. تعویق دور چهارم گفتگوهای آمریکا و جمهوری اسلامی. واشنگتن میگه منتظر بازگشت ترامپ به تهران به میز مذاکره است. با افزایش انتقادها از عملکرد نماینده ویژه دونالد ترامپ در مذاکرات با ایران و روسیه، پسر ترامپ گفته منتقدان با بدنام کردن استیو ویتکاف به دنبال جنگ‌های بی‌پایانند. و هشدار تازه ایالات متحده درباره حمایت‌های جمهوری اسلامی از حوثی‌ها. وزیر دفاع آمریکا میگه واشنگتن دقیقاً از کارهای تهران باخبره. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. دقایق پیش دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا اعلام کرد که مایک والتز مشاور امنیت ملی کاخ سفید گزینه بعدی او برای سمت نمایندگی آمریکا در سازمان ملل متحد خواهد بود. آقای ترامپ در شبکه اجتماعی خودش تروت سوشال نوشته مارکو روبیو وزیر خارجه همزمان به طور موقت وظایف مشاور امنیت ملی کاخ سفید رو هم بر عهده خواهد داشت. پیشتر پولیتیکو هم نوشته بود مایک والتز به دلیل اینکه مقامات دولت اعتمادشون رو به او از دست دادن از این مقام برکنار میشه. اما همزمان با این تحولات وزیر خارجه عمان گفته گفتگوهای تهران و واشنگتن به دلایل لوجستیکی به تعویق افتاده. بدر البوسعیدی گفته تاریخ جدید این نشست بعد از توافق دو طرف اعلام میشه. سخنگوی وزارت خارجه ایران هم گفته دیدار مقامات تهران با نمایندگان کشورهای آلمان، فرانسه و بریتانیا که قرار بود جمعه در روم برگزار بشه لغو و به تاریخ دیگری موکول شده. یک مقام ایرانی هم به رویترز گفته ادامه گفتگوها به رفتار آمریکا بستگی داره. خبرنگارانمون آرش علایی از کنگره و سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما هستند. با آرش شروع میکنم و خبر مهم برکناری مایک والتز که ساعت هاست واشنگتن رو به لرزه در آورده. حالا با پست آقای ترامپ مشخصه که اینطور نیستش که او کاملا هم از دولت خارج بشه. آرش متاسفانه ما هنوز صدای تو رو نداریم. اگر همکاران من بتونن صدای آرش رو برقرار بکنن امیدوارم که بتونیم حرفای او رو بشنویم. آرش اگه دوباره بگی امیدوارم صدات رو داشته باشیم. خب آرش به نظر میسه که همچنان مشکل داریم. به محض که ارتباط برقرار بشه دوباره به تو برمیگردیم. با سمیرا شروع کنم. سمیرا این زلزله سیاسی است تا اندازه‌ای برای اینکه خیلی ها این گمان زنی رو پیشتر هم مطرح می‌کردن به خصوص بعد از اون بحران سیگنال که پیام‌های اونها منتشر شده بود که ممکنه مایک والتز قربانی این پرونده بشه. الان آقای ترامپ گفته که او رو به سازمان ملل خواهد فرستاد. همینطوره یک زلزله سیاسی هست. مشخصا آقای والتز به خاطر بحث هسته‌ای، به خاطر بحث توافقات مرکز توجه برای ایرانی ها هم بود، چون همواره در این گزارش‌هایی که در چند هفته اخیر منتشر میشد از او به عنوان فردی یاد میشد که مخالف این هست که بخوان با جمهوری اسلامی بنشینند. در یک جبهه با مارکو روبیو قرار می گرفت و خب این خبر به لحاظ سیاسی خبر بسیار مهمی هست. الان هم قراره که آقای روبیو به شکل موقت مشاور امنیت ملی آقای ترامپ باشه. آقای ترامپ یک ساعت پیش مراسم روز ملی عبادت رو اینجا در کاخ سفید تمام کرد. در اون مراسم آقای روبیو حضور داشت، آقای هکسس وزیر دفاع هم بود، ولی از آقای والتز خبری نبود. آقای والتز همینجا در کاخ سفید دفتر داره و کار میکنه ولی نبود در اون مراسم و آقای روبیو هم بود و خب تقریبا یک ساعت بعد از تمام شدن اون مراسمه که آقای ترامپ در تروت سوشال داره چنین خبری رو منتشر میکنه. در رابطه با مسائل هسته‌ای اگر اجازه بدی فرداد صحبت بکنیم. امیدوارم که آرش برقرار بشه ارتباط و او بیشتر بتونه راجع به مسئله آقای والتز صحبت بکنه. راجع به مذاکرات بحث دور چهارم گفتگوها روز شنبه در روم مطرح بود. یعنی انگار که به یک روتینی بدل شده بود که هر شنبه طرف ایرانی و طرف
آمریکایی جای همدیگر ملاقات بکنن، یا در اروپا یا در مسقط در عمان. الان این به عقب افتاده. خبرش هم از سمت وزیر خارجه عمان آقای البوسعیدی اول آمد، نوشت که به دلایل لوجیستیک قرار هست که این ملاقات در یک تاریخ دیگری اعلام بشه که اون تاریخ رو اعلام خواهیم کرد. روشن نیست دلیل واقعی چه بوده. عمان هم به لحاظ تاریخی هرگز کشوری نبوده که اون اتفاقهایی که واقعا میفته رو بخواد مطرح بکنه. بسیار با سیاست بیانیه‌های خودش رو کشور عمان منتشر میکنه. به همین دلیل هم هست که جمهوری اسلامی مایل عمان بخش از این مذاکرات باشه. گفته شده که ایالات متحده از ابتدا هم نگفته بود من دور چهارم میام با شما در روم مینشینم، هرگز تایید نکرده بود کشور ایالات متحده و الان هم برهم خوردنش به این خاطر نیست که قولی داده شده باشه و زیر قولش زده باشند. یک اتفاق دیگر هم باز امروز اینجا در روز ملی عبادت افتاد. آقای ترامپ خب خیلی راجع به مباحث داخلی صحبت میکرد، راجع به ادیان مختلف صحبت میکرد، راجع به ایمان داشتن صحبت میکرد، اما اون وسط راجع به ایران هم صحبت کرد، راجع به تحریم‌ها صحبت کرد و گفت که هیچ کشوری که بخواد با نفت ایران تا بکنه، نفت ایران رو بخره، حق انجام تجارت رو در ایالات متحده نداره. بریم بخشی از این صحبت‌ها رو بشنویم. And now I will tell you that's an attack that would have never happened because the money was given by Iran. حمله 7 اکتبر رو بهتون باید صریحا بگم که اتفاق نمی‌افتاد اگر من رئیس جمهور می بودم. پول ایران بود که به حماس داده بودن و وقتی که من رئیس جمهور بودم پولی نداشتن که به حماس بدن، به حزب الله بدن، به هیچ کسی، برای اینکه پولی نداشتن و ورشکست شده بودن. و به واقع من همین دیشب تحریم‌های جدیدی رو وضع کردم که کسی که از ایران نفت بخره دیگه نمیتونه که در آمریکا بیزنس و تجارت داشته باشه. این کار رو دفعه پیشم کردم در دوره اول ریاست جمهوری و اینها رو وارد وضعیت خیلی بدی کرد و آماده بودن که به توافق برسن، ولی خب بعد انتخابات ریاست جمهوری اینجا اونطوری برگزار نشد که ما میخواستیم. کاملا تقلب شده بود، شرم‌آور بود و به عنوان یکی از بزرگترین ننگ‌های کشور ما در تاریخ ثبت خواهد شد. آقای ترامپ هست، از طرفی برکناری آقای والتز که به هر حال نامش اهمیت داشت در جریان مذاکرات ایران و جمهوری اسلامی و ایالات متحده، اون رو هم داریم. از طرفی روز گذشته هم آنچه که آقای هکسس وزیر دفاع در ایکس نوشت به جمهوری اسلامی هشدار داد راجع به حمایتش از حوثی‌ها، زبان تندی داشت. دقایقی بعد از اون هم آقای ویتکاف آمد همون رو دوباره بازنشر کرد از سمت جمهوری اسلامی. این بیانیه‌ها رو گفتن اینها بیانیه‌های خصمانه‌ای هست و ایالات متحده این درست نیست که چنین بیانیه‌های خصمانه‌ای داره صادر میکنه. همزمان ما تحریم‌های آمریکا رو هم داریم، یعنی در این چند روز گذشته هم بحث تحریمات هم نوشته آقای هکسس بازنشر آقای ویتکاف. رسانه‌ها الان اینها رو دارن ربط میدن به کنسل شدن دور چهارم، در صورتی که اگر نگاه بکنیم در هفته‌هایی که منتهی میشد به شنبه مذاکرات هر بار ایالات متحده تحریم وضع کرده، اتفاق جدیدی نیفتاده. اخطار به حوثی‌ها رو تندتر خود آقای ترامپ به جمهوری اسلامی داده بود. این دو رو که رسانه‌ها در تلاشند که دلایلی ذکر بکنند برای برهم خوردن روز شنبه، نمیشه این کارو کرد چون که در هفته‌های گذشته منجر به هم خوردن مذاکرات نشد. نکته دیگر که در برخی از گزارش‌های تایید نشده آمده نقش آقای گروسی است که اون هم البته خبری هست که یک مقدار عجیبه. میگن آقای گروسی رفته با طرفای آمریکایی راجع به خطرناک بودن برنامه هسته ایران و اینکه جمهوری اسلامی راست به شما نمیگه صحبت کرده. این هم از این منظر عجیب هست که ایالات متحده برای درک خطرناک بودن اقدامات هسته جمهوری اسلامی نیازی به این نداره که از آقای گروسی بخواد نظری بشنوه. ارتباط اون الان با آرش به نظر برقرار شده. آرش، به نظر میرسید که در این توازن قدرت‌های مختلف در کابینه آقای ترامپ چهرهایی داریم مثل آقای والتز، مثل آقای روبیو که مثلا در قبال جمهوری اسلامی به نظر میاد روی کرده تندتری دارن و بعد آن طرف چهرهایی دیگری داریم مثل جی دی ونس معاون آقای ترامپ و خود استیو ویتکاف که الان با طرفای ایرانی داره مذاکره میکنه. آیا الان این انتقال آقای والتز از مشاور امنیت ملی کاخ سفید که پستی بسیار مهم هست به نمایندگی دائم آمریکا در سازمان ملل نشانه ای از تغییر این ترازوی قدرت در داخل دولت آمریکا داره؟ الان بستگی داره که شما بخواید از کدوم زاویه از طرف جمهوری خواهان به این داستان نگاه کنید. اولا یه قدم بریم عقب‌تر. اگر
شما در واشنگتن در طول یه ماه گذشته اخبار رو تعقیب می‌کردید، از برکناری آقای مایکل والتز تعجب نخواهید کرد. ایشون بعد از اون داستانی که در چت سیگنال اتفاق افتاد و اضافه کردن سردبیر نشریه آتلانتیک جفری گولدبرگ اصلا به شدت از چشم آقای ترامپ افتاد. مسئله درز اخبار و اطلاعات محرمانه، مخصوصا برخی از اسرار مربوط به جنگ یمن که حتی اینجا در کنگره آمریکا سناتورها میگفتن حتی مسیر هواپیماها رو هم تو اون چت نوشتن وزیر دفاع و آقای مایکل والتز. مسئله اصلا اون نبود برای آقای ترامپ. مسئله برای آقای ترامپ این بود که چگونه است که مایکل والتز مشاور ارشد امنیت ملیش که در حزب جمهوری خواست اسم جفری گولدبرگ رو توی اسم کانتکتاش داشته. اصلا آقای جفری گولدبرگ و دونالد ترامپ دشمن خونی هن. از قبل از اینکه ایشون بخواهند رئیس جمهور بشوند، اتلانتیک نشریه بوده که همیشه به ترامپ میتاخته است و آقای ترامپ اصلا از آقای جفری گولدبرگ متنفر است. در اطرافیان آقای ترامپ داستان این بود اگر مایکل والتز به رئیس جمهوری آمریکا وفادار است چگونه است که اسم جفری گولدبرگ رو رجیستر شده در کانتکتش دارد. و از همون موقع در برخی از محفل‌های ماگا Make America Great Again از همون موقع صحبت از اخراج آقای والتز میشد. از همون موقع میگفتن که رئیس جمهوری آمریکا میخواد یه ماه 2 ماه صبر کند این جنجال قائله سیگنال بخوابد، به خاطر که دونالد ترامپ نمیخواد با برکنار کردن مایکل والتز دموکرات ها و مطبوعات فکر کنن به خاطر اونها بوده است، به خاطر که اونها اومدن راجع به چت سیگنال نوشتن، فشارهایی که دموکرات ها آوردن. آقای ترامپ نمیخواست اونها فکر کنن این داستانی است که داره به خاطر فشار دموکرات ها انجام میده. گذاشته گرد و خاکش خوابیده است و در نهایت ایشون رو کنار گذاشته هستیم. هم ایشون هم آقای الکس وانگ مشاور آقای مایکل والتز در اون پست سفیر سازمان ملل آمریکا فعلا سفیری نداشت. قبلا خانم الیس استفانیک قرار بود نماینده بشه و ایشون هم نماینده جمهوری خواه هستن از ایالت فلوریدا، نماینده جوانتری نسبت به بقیه جمهوری خواهان. ایشون هم لحظه آخر آقای ترامپ اسمشون رو پس کشید چون از این نگران بود که جمهوری خواه اکثریتشون رو اینجا در کنگره از دست بدهند و حالا خانم الیس استفانیک رو نگه خواهد داشت در مجلس. خانم الیس استفانیک در این چند وقته در حزب بالاتر هم رفته است. در عوض آقای مایکل والتز هم پست اینجاشو به عنوان نماینده از دست داد، هم در دولت ترامپ الان به نظر میآید که کنار گذاشته شده و الان میرود به یک پست حاشیه‌ای که به اندازه مشاور ارشد امنیت ملی نه نفوذ دارد نه اعتبار در دولت ترامپ. ممنونم از هر دوی شما. آرش علایی از کنگره و سمیرا قرایی از کاخ سفید با ما در این روز مهم در واشنگتن دی سی که شاید مهمترین تغییر در کابینه آقای ترامپ از زمان روی کار آمدن او صورت گرفته. مارک فیتزپاتریک، پژوهشگر مؤسسه بین‌المللی مطالعات استراتژیک هم از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. آقای فیتزپاتریک، اگر واقعا این تغییرات همونطوری که بعضی از تحلیلگران دارن میگن تغییر میزان قدرت کسانی که تندتر هستند در مقابل جمهوری اسلامی در مقابل کسانی که بیشتر دنبال دیپلماسی هستند واقعا ترجمه بشه، به نظرتون چه معنایی خواهد داشت برای مذاکرات فعلی ایران و آمریکا؟ متشکرم از دعوت شما. خب در عمل این یک تغییر در موازنه قدرت هست بین اونهایی که سختگیرتر بودن و طرفدار بیشتر بودن از گزینه نظامی و دیگران. ولی خب والتز از دولت ترامپ خارج نمیشه و خب این که او رو الان به عنوان نماینده یا سفیر آمریکا در سازمان ملل منصوب میکنن به نوعی یک ترفیع برای او محسوب میشه. البته خب در واشنگتن نخواهد بود و شاید نتونه به فعالیت به اندازه سابق فعال باشه. اما همه اینها رو که گفتیم یک فرده که فقط در نهایت نظراتش مهمه و اون دونالد ترامپه. حالا اینکه بیاد و بر حسب هوسبازی یا سلیقه‌ای یک شماری از پرسنل خودش رو عوض کنه، خب اون فرق میکنه که حالا اگه ویتکاف هم چیزی رو بگه در نهایت حرف ترامپ هست که ملاک نهایی است. ولی همین مذاکرات فعلی آقای ویتکاف و طرف عراقچی هم به نظر میرسه که دور چهارمش فعلا به تعقیب افتاده. حالا عمانی ها میگن موضوع لوجستیکی است، ولی همین 1-2 ساعت پیش هم آقای
ترامپ در حیات کاخ سفید گفت که تحریم‌های جدیدی علیه نفت ایران وضع میکنه. هر کسی که از ایران نفت بخره شاید شامل تحریم‌های ثانویه بشه. آیا فکر میکنید اینها بخشی از اهرم‌های چانه‌زنی است در مذاکراتشون با ایران، یا شاید نشانه‌های از این باشه که مذاکرات خیلی هم داره به جایی نمیرسه؟ خب من تعجبی نخواهم کرد اگر که مذاکرات واقعا به دردسر بیفته، به بنبست برسه. یکی از مسائلی که میتونه مذاکرات رو زمینگیر کنه مسائل زیادی هست. یکی از مسائل اینه که واقعا دستور کار چیه؟ آیا تمرکزشون فقط روی برنامه هسته‌ای است یا اینکه موشک‌ها رو هم شامل کردن، حمایت ایران برای حوثی‌ها رو هم شامل کردن؟ اگر فقط برنامه هسته‌ایه، اون وقت آمریکا دقیقاً چی میخواد؟ خاتمه هر گونه غنیسازی یا غنیسازی محدود در داخل ایران. بنابراین سوالهای زیادی مطرحه و مطمئن نیستم که آمریکا همه این قطعات پازل رو در ذهن خودش کنار هم گذاشته. اما اینکه در مورد این سوال که چرا این گفتگوها الان به تعویق افتاده، شاید دلیلش این باشه که ایران داشت ابراز عصبانیت میکرد از این موج جدید تحریم ها که خب این میتونه خیلی ممکن باشه و محتمل باشه. همزمانی با پست یا توییت دیروز هکست وزیر دفاع آمریکا هم جالب هستش که شاید یکی از تندترین لحن‌هایی بود که تا به حال از او شنیدیم در مقابل جمهوری اسلامی. آیا فکر می‌کنید که این سیگنال‌های تهدیدات نظامی از سمت آمریکا به جمهوری اسلامی معنای خاصی داره در این زمان؟ بله این جالبه. هکست خیلی با حرارت و شدت رفته به سراغ حوثی‌ها و اونها رو تار و مار کرده. حملات هوایی پرهزینه و بسیار گسترده علیه حوثی‌ها در یمن و خب این هم محتمله که هکست از نداشتن یا نگرفتن نتایج به اندازه کافی ملموس از این قضیه یک مقدار کلافه شده باشه، برای اینکه حوثی‌ها هنوز سر جاشون هستن و فعالیت دارن و خب یکی از گام‌های منطقی سیاست آمریکا میتونه باشه که حمایت ایران از حوثی‌ها رو کاملا قطع کنه و این بیانیه هکست میتونه همسو باشه با چنین روی کردی. اما این سوال رو هم مطرح میکنه که اگر آمریکا داره با ایران مذاکره میکنه برای یک توافق هسته‌ای، آیا مسئله حمایت ایران از حوثی‌ها رو هم به عنوان یکی از خواسته‌های خودش مطرح میکنه یا نه؟ به نظر میرسه که منطقی باشه که چنین کنه. ممنونم از شما. مارک فیتزپاتریک، پژوهشگر مؤسسه بین‌المللی مطالعات استراتژیک از واشنگتن دی سی با ما. روزنامه نیویورک پست در گزارشی با انتقاد تند از عملکرد استیو ویتکاف، نماینده ویژه ترامپ در امور خاورمیانه، نوشته او به دلیل شیوه بحث برانگیز و غیر حرفه‌ایش در مذاکرات با این دو کشور هدف حملات شدید افراد نزدیک به دولت قرار گرفته. به نوشته نیویورک پست، حامیان ترامپ استیو ویتکاف رو بی تجربه، ناپخته و تحت تاثیر روسیه و جمهوری اسلامی میدونن. این روزنامه نوشته یکی از اعضای سابق دولت ترامپ که نامش اعلام نشده، ویتکاف رو یک احمق دست و پا چلفتی خونده و گفته او شایستگی انجام چنین مذاکرات حساسی رو نداره. در واکنش به این گزارش، دونالد ترامپ جونیور، پسر رئیس جمهوری آمریکا، در پستی در شبکه اکس منتقدان عملکرد ویتکاف رو دولت پنهان خونده و گفته اونها با انتشار چنین گزارش‌هایی به دنبال بدنام کردن استیو ویتکافن. ترامپ جونیور نوشته این منتقدان ویتکاف به دنبال تضعیف سیاست خارجی دونالد ترامپند. پسر آقای ترامپ انتقادات مطرح شده در نیویورک پست رو تلاشی از سوی نخبگان حاکم برای ادامه جنگ‌های بی‌پایان دانسته. خبرنگارمون اردوان روزبه از وزارت خارجه به ما پیوسته. اردوان، نکاتی که قبلا زمزمش بود و این بر اون بر در مطبوعات بود، الان دیگه عملاً داره وارد فضای اصلی سیاسی هم میشه در مورد این تنش‌هایی که وجود داره بین اون جریان محافظه‌کارتر حزب جمهوری‌خواه در مقابل جریان انزوا طلبتر.
خب دو جریان خیلی متفاوت همونجور که اشاره می‌کنی در سیاست جمهوری‌خواهان وجود داره. اصطلاح نئوکان‌ها یا اونهایی که مصرانه معتقد هستن جریان‌ها و اتفاقاتی مثل برخورد با روسیه، جنگ اوکراین، مسئله اسرائیل و غزه، مسئله جمهوری اسلامی باید از شدیدترین حالات ممکن برای کنترل اینا استفاده بشه. اما اون چیزی که امروز داره دنبال میشه که به هر حال آقای سویتکاف در جلوی تصویرش قرار داره، دقیقاً همون چیزی است که نقطه مقابلی میشه که اونها میخوان. سویتکاف که در قسمت‌های مختلفی مورد انتقاد خود جمهوری خواهان و البته به اصطلاح نوکان ها هم داره قرار میگیره که نیویورک پست هم اون اشاره میکنه و دیگر رسانه‌های نزدیک به اونها میگن که در بخش‌های مختلف توانایی کافی رو نه تنها نشون نداده بلکه اشتباهات فاحشی کرده که قابل دفاع نیست. جان بولتون در یک جایی میگه که مذاکراتی که ویتکاف داره با جمهوری اسلامی میکنه مثل حروم کردن اکسیژن میمونه. از طرفی برخی میگن که در جریان‌هایی که ویتکاف وارد شده عملاً موفقیت خاصی پیدا نشده. در جریان مذاکرات غزه که در وهله اول توافق شده بود 5 گروگان آزاد بشه، اما این تبدیل به 4 گروگان مرده و 1 گروگان زنده شد و در نهایت صلحی به این معنا منعقد نشد، جای بحث پیدا کرده. در مورد روسیه که خیلی ها میگن روز جمعه گذشته در دیدارش در روسیه عملاً بدون رفتن با مشاور و یا بدون داشتن مترجم حرفه‌ای در این کار برای گفتگو رفته وارد مذاکره شد که در عمل این یک کار غلطه و حتی از مترجمای روسیه همراه پوتین استفاده کردن. در مورد بحث ایران هم بر این باورن بسیاری از همین جمهوری خواهان که آقای ویتکاف به اندازه کافی قدرت تصمیم گیری نداره. اون یک جا در بخشی موافقت میکنه با این مسئله که تلویحاً حاضر هستن به یک توافق 3.67% تولید اورانیوم برسن، در حالی که بسیاری از جمهوری خواهان بر این باور هستند که اگر قرار باشه چنین توافقی وجود داشته باشه و چیزی مثل سال 2015 توافق برجام در دوره آقای اوباما انجام بشه، در عمل هیچ اتفاق مهمی که نیفتاده بلکه وضعیت فاجعه بارتر هستش. و از یک طرفی باید اینو در نظر بگیرید که جمهوری اسلامی خواهان همین تعلله و از طرفی بسیاری در جریان‌های مختلف در ایالات متحده آمریکا، حتی در دولت خود آقای ترامپ هم بر این باور هستند شانس تداوم این مذاکرات باعث این خواهد شد جمهوری اسلامی باز هم مثل سالهای پیش از این مهلکه جان سالم به در ببره. و حالا نوک حمله همه به سویتکاف هستش، کسی که به نظر میاد تا این لحظه در مذاکرات نتونسته محصولی رو نه در جریان مذاکره با جمهوری اسلامی بلکه در مقابل روسیه، در بحث اوکراین و حتی در بحث غزه از خودش نشون بده. ممنونم از تو. اردوان روزبه، خبرنگارمون از وزارت خارجه آمریکا. همین الان که داریم صحبت می‌کنیم اتفاقاً صحبت‌های سخنگوی وزارت خارجه آمریکا رو هم داریم. اجازه بدید بریم بخشی از گفتگوهای او رو بشنویم که خبرنگاران دائما اتفاقاً در مورد همین تغییرات در دستگاه دیپلماسی آمریکا از او می‌پرسن. وقتی که جنگ در غزه خیلی جدی‌تر بود، باز در اون موقع کمک‌های انسانی وارد غزه می‌شدن و خب یه مکانیزمی بود که به نوعی اینها رو تقسیم می‌کردن، این کمک‌های انسان دوستانه رو. بله، راه‌های مختلفی هست. بله. خب منم همین رو می‌خواستم بپرسم. بنابراین ببخشید اگه سوالمو متوجه هستم، ولی ببینید من باید مدیریت این اتاق رو بر عهده داشته باشم به طوری که خودم تشخیص میدم و خب واقعا خیلی ناراحت میشم اگه اونطوری که باشه شاید باید مدیریت نشه. شما بفرمایید. در حال حاضر 9 شهروند آمریکایی در ونزوئلا در حبس هستند. آیا کاری میکنید که آیا درسته که فرستاده ویژه دولت آمریکا مستقیم داره با رژیم مادورو گفتگو میکنه تا یک جور مبادله‌ای بکنه بین ونزوئلاهایی که در السالوادور هستن؟ من نمیتونم در این باره درباره هر گونه گمان زنی یا گفتگوهای دیپلماتیک واقعی صحبت کنم در این باره. دیروز خب تامی بروس بود سخنگوی وزارت خارجه آمریکا. انتظار داشتم شاید حرفایی در مورد این تغییرات دستگاه دیپلماسی بزنه، ولی فعلا در مورد مسائل دیگه داره حرف میزنه. الکس وطنخواه، مدیر برنامه ایران در سازمان خاورمیانه از واشنگتن با ماست. آقای وطنخواه، کلی تغییر و تحولات در آستانه دور 4 مذاکرات هسته ایران که فعلا هم
به تعویق افتاده. این سیگنال های متفاوتی که از آمریکا میاد چقدر به نظرتون اتفاقا میتونه به نفع طرف ایرانی باشه؟ چون به نظر میرسه که اونها میبینن که اختلافاتی در داخل دولت وجود داره. بله، ببینید ممکنه یه دیدگاه بگه که اینا هم نظر نیستن، در درون تیم آقای ترامپ اختلاف نظره. این بد موقعی نیست که ما مثلا بخوایم با فشار بیشتر بخوام از آمریکایی‌ها امتیاز بگیریم، چون ممکنه دیدگاه این باشه که آقای ترامپ احتیاج به یک برد سیاسی داره. ولی اگر این تحلیلشون باشه در جمهوری اسلامی، به نظر من اشتباهه. چون حالا آقای ترامپ چه کار خواهد کرد در این پروسه دیپلماسی، آیا به یک توافق میرسن یا خیر؟ ما نباید فراموش کنیم مشکلاتی که ایران و آمریکا با هم داشتن حدود 50 سال طول کشیده و اینا به شخصیت آقای ترامپ و نماینده ایشون نیست، ربطی نداره. از این حرفا خیلی عمیق‌تر موضوع. و ایران امروز در منطقه اقتصاد خودش، اون خشمی که در میون مردم داریم، اینا واقعیت‌های ایرانه. یعنی میخوام بگم که ایران وقت نداره که بخواد وقت تلف کنه و حالا هر چی اتفاق داره میفته آمریکا بالاخره خب بله اینجا یه دموکراسی، میان میرن، اختلاف نظر هست، همیشه بوده. تو این 6 سالی که آقای مایک والتز تو سیاست بوده همیشه ایشون نظراش راجع به ایران تند بوده و ممکنه یکی از بخش این که ایشون رو گذاشتن کنار همین بوده. ولی میگم از دیدگاه ایران این اشتباهی که بخوان فکر کنن آقای والتز یا آقای ترامپ مشکل اصلیه. نه، مشکل اصلی فکر میکنم سیاست جمهوری اسلامی که 50 ساله میگم آمریکا ستیزی کرد. حرفای وزیر دفاع آمریکا پیت هگست رو چطور میبینید؟ چون به گمانم یکی از تندترین حرفایی بود که تا به حال در مورد ایران زده. ببینید واقعا آمریکا داره سرمایه گذاری میکنه تو یمن، خرجش خیلی بالاست، حدود 800 حمله شده فکر میکنم. این کاری نیست که آمریکا همینجوری بتونه ادامه بده و برای همین آمریکایی‌ها میخوان به ایران این هشدار رو بدن اگر کمکی داری میکنی. و واقعیتش که من نمیدونم چه الان از نظر چه موشک‌هایی از ایران به یمن امروز میره، من واقعیتش من نمیدونم، تو اطلاعات عمومی نیست. ولی قبلا ایران این دانش به حوثی‌ها داده، ولی حالا آمریکایی‌ها دارن به قول معروف این فشار رو ایران میارن که اگر کمکی داری میکنی حواست باشه که ما داریم ضربه ببینیم، ما ضربه ببینیم یقه شما رو میگیریم. همین الان آقای عراقچی طرف مذاکره کننده ایرانی توییتی کرده، همین لحظه که دارم با شما حرف میزنم میخوام ببینم به فارسی چه گفته. اون میگه که ما با همه طرفای عمانی و آمریکایی تصمیم گرفتیم دور 4 مذاکرات رو به دلیل لوجستیکی و فنی به تعویق بندازیم. از طرف ایران هیچ تغییری در عزم ما برای دستیابی به یک راه حل مذاکره شده ایجاد نشده. در واقع ما بیش از هر زمان دیگری مصمم به دستیابی به یک توافق عادلانه و متعادلیم. او اضافه کرده که تضمین پایان تحریم‌ها و ایجاد اعتماد به اینکه برنامه هسته ایران برای همیشه صلح‌آمیز خواهد ماند و در عین حال تضمین بشه که حقوق ایران به طور کامل رعایت میشه برنامه اونهاست. چطور این رو ترجمه می‌کنید آقای وطنخواه؟ نه ببینید، من فکر میکنم که واقعا ایران دنبال توافق، من اینم بعد بگم فکر میکنم آمریکایی هم دنبال توافقن. یعنی اینی که من پیش بینی اینه که اتفاقی خواهد افتاد، پیش بینی اینه. ولی همونطوری که مارک اتفاق یعنی توافق، منظورتون از اتفاق توافق یا رویارویی؟ نه توافق، من فکر میکنم داریم به سمت توافق. این صدایی که ما میشنویم تو شهر واشنگتن. ولی به هر حال میدونیم که نیروهای مخالف کم نیستند و این نیروها هم اینطور نیستش که در دموکرات‌ها باشن، در داخل خود حزب جمهوری خواه هست. همونطور که می‌بینیم از اندیشکده‌های مثل FDD که دیدیم چه واکنش‌هایی داشت امروز پسر خود آقای ترامپ به روی کرده اونها. چقدر فکر می‌کنید که اونها میتونن تاثیرگذار باشن در نهایت، از گروه‌های تندتر جمهوری خواه گرفته تا دولت اسرائیل؟ ببینید این دعوا در حزب جمهوری خواه وجود داره و چندین سال وجود داشته. ولی برمیگردم به یه موضوع اصلی که آقای ترامپ چندین سال پیش وقتی خودش کاندید کرد گفت یکی از احمق‌ترین کارهایی که آمریکا کرده وارد شدن جنگ عراق بود که آقای جورج دبلیو بوش کرد. اون بخش جمهوری‌خواه جورج بوش امروز دیگه واقعا وجود ندارن. اینا کسایی هستن که آقای ترامپ اینا رو میگه جنگ طلب. درست؟ این جنگ طلبا
اگر حرفشون رژیم عوض کردن باشه، حالا خوبه بدیشو من کاری ندارم، من چون خیلی دوستان میگن چرا آمریکا نمیاد جمهوری اسلامی رو سرکوب کنه، نابود کنه، خب ولی از دیدگاه اون آمریکایی‌ها و بحثی که تو آمریکا هست، موضوع اینه آقای ترامپ دنبال این کار نخواهد بود، چون از روز اولم که پاشو گذاشت سیاست مخالف این بود. آقای ترامپ برعکس جمهوری اسلامی که اصلا برای منافع ملی تو کار سیاست امور خارجشون واقعا حرفی برای زدن نداره. آقای ترامپ حرفش همیشه این بوده چقدر من کاری که میکنم در صحنه امور خارجه، سیاست خارجی به نفع مردم آمریکاست، مثلا بهبود برای زندگیشون میاره، اقتصاد رو قوی میکنه، امنیت رو میبره بالا. حرف ترامپ اینه و تا امروز اونایی که صحبت از این میکنن که ما باید بریم یخه جمهوری اسلامی بگیریم، مذاکره رو بذاریم کنار، حرفی نزدن که آقای ترامپ رو به خودشون جلب کنن. آقای ترامپ حرفش هنوز همونی که 10-15 سال پیش که وارد صحنه سیاست شد بود، جنگای خاورمیانه به درد آمریکا نمیخوره. اگر این کشوری مثلا جمهوری اسلامی یا کشور دیگر خاورمیانه امنیت ایران رو امنیت آمریکا رو به خطر بندازه، ما میریم به قول معروف یقه‌شون رو میگیریم، که الان هم داریم همین حوثی‌هایی که ما داریم صحبت میکنیم، کارهایی که آمریکا داره ضد حوثی‌ها میکنه کم نیست، واقعا کم نیست. ولی در کل میخوام بگم اونایی که دارن آقای ترامپ رو به سمت اینکه از دیپلماسی بیا کنار روی جمهوری اسلامی حساب نکن، امروز تا الان که الان ما داریم با هم صحبت میکنیم این قدرت رو ندارن که ایشونو به یه سمت دیگه ببرن. حالا من پسرش شما بهش اشاره کردید، خیلی این مگا که Make America Great، این بخش جامعه آمریکا که با آقای ترامپ رای دادن، یکی از حرفای اصلیشون این بعد 20 سال جنگ و خرج کردن تو خاورمیانه بود که آقا اینا رو جمع کنید، به فکر مردم آمریکا باشید. خب همین رو پرسید آقای وطنخواه، اون نکته که در اول گفتگو باهاتون مطرح کردم مقصودم همین بود. بالاخره طرف ایرانی هم این دعواها رو میبینه، این سیگنال ها رو متوجه میشه. آیا فکر نمی‌کنید برداشت اونها دست کم این خواهد بود که خیلی خب تهدید وجود داره ولی سایه جنگ به اون پررنگی که شاید مثلا زیر رهبری یک دولتی مثل جورج بوش می بود الان نیست؟ بله، ولی آخه مشکلات ایران از فقط جنگ که نیست. جنگ خیلی بد بشه میشه جنگ، ولی الان اقتصاد مملکت نابوده. الان شما هر جای نگاه بکنی، از هر متریکی میخواید نگاه بکنید که کجاست ایران، جز چند تا پهپاد و موشک هیچ دیگه واقعا جمهوری اسلامی نداره. اصلا شما نمیتونی یک کشور باشی اقتصاد نداشته باشی، با موشک که نمیتونی اقتصاد بچرخونی. یعنی میخوام بگم اینی که ما بخوایم بشینیم بگیم نه تو آمریکا تو تیر ولی خب آخه ایران جمهوری اسلامی هم یک کشور نرمالی نیستش که بنیانگذار جمهوری اسلامی حرف از این میزد که اقتصاد مال خره، بنابراین شما با یک دولت عادی شبیه مابقی کره زمین که روبرو نیستید. درست میفرمایید، ولی ممکنه که اینا بگن اقتصاد فلانه هم که شما گفتی، ولی خودکشی هم نمیخوان بکنن. اینا اگه اهل خودکشی بودن و دعوای الکی و همینجوری بیافتن تو خیابون 46 سال که دوام نمی آوردن. همین آقای خمینی و آقای خامنه ای خیلی هم شعار میدن موقعی که بعد عقب نشینی کنن، خدا رو شکر خیلی حرفه‌ای عقب نشینی میکنن. این همیشه بلد بودن. نمیخوام بگم جمهوری اسلامی خوبه، این برداشت من اصلا نیست. 1000 تا شما میتونید راجع به انتقاد کنید از جمهوری اسلامی. حرف من اینه که اگر بخوان بگن که ترامپ ضعیفه و ما بشینیم وقت بکشیم و به توافق نرسیم، غنی سازی کنیم، غنی سازی کردن این نظام جمهوری اسلامی رو نجات نخواهد داد. خودشون هم میدونن، باید برن دنبال راه حل اصلی. خیلی کارا باید تغییرات کنه. یکیش توافق اتمی، سیاست ایران در منطقه است، اینی که میخوان با آمریکا و به اسرائیل بجنگن، همه باید تغییرات انجام. انتقادی میشه کرد از آقای ترامپ اینه که اون بلایی که سر آقای اوباما در 10 سال پیش اومد که فقط رفت تمرکز کرد رو مسائل اتمی، این دوباره اتفاق نیافته. که شما الان آمریکا قدرتشو داره که به ایران بگه نه آقا باید بیشتر از اینا با ما مذاکره کنی، فقط اتمی نیست، رفتار تو منطقه است. و اگه یه روزی ما اومدیم و ایشون تفکرش به این سمت رفت که حتی حقوق مردم ایران هم تو فکر داشته باشه، حقوق بشر و اینجور چیزا، که من بعید میدونم، چون آقای ترامپ واقعا تو این کارا نمیخواد دخالت کنه. هیچ جا الان شما نگاه کنه دیگه با روسیه و اینا چجوری داره رفتار میکنه، همچین آدمی نیست. یعنی میگن تو آمریکا value based foreign policy، value یعنی رفتاری که برمیگرده به وجود یک کشور. آقای ترامپ خیلی black and white، سیاه‌سفید و
یه ذره مثل یک تاجر به قضیه نگاه میکنه. ممنونم از شما. الکسی وطنخواه، مدیر برنامه ایران در سازمان خاورمیانه از واشنگتن. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا اعلام کرده مشارکت ایالات متحده در دور 4 مذاکرات با ایران که برخی گمان می‌کردند روز شنبه در روم برگزار بشه تایید نشده. او با اشاره به اینکه زمان و مکان این مذاکرات هنوز مشخص نیست، وضعیت رو در حال تحول توصیف کرده و گفته انتظار میره دور جدیدی از گفتگوها به زودی برگزار بشه. درباره ایران باید بگویم که هیچگاه تایید نشده که آمریکا در دوره 4 مذاکرات با ایران که برخی تصور می‌کردند قرار است روز شنبه در شهر روم برگزار شود مشارکت داشته باشد. هنوز زمان دقیق و مکان این مذاکرات مشخص نشده. میتوان گفت وضعیت پیوسته در حال تحول است و اظهارات من شاید کمی کلی و نامشخص به نظر برسد، اما انتظار داریم که به زودی دور جدیدی از گفتگوها برگزار شود. همونطور که پیشتر هم اشاره کردم، وزیر دفاع آمریکا با اشاره به حمایت‌های جمهوری اسلامی از حوثی‌های یمن گفته تهران تاوان حمایت مرگبارش از حوثی‌ها رو خواهد داد. پیت هکست در رسانه اجتماعی اکس در پیامی برای ایران نوشته واشنگتن دقیقاً میدونه جمهوری اسلامی چه میکنه. آقای هکست با اشاره به هشدارهای پیشین ترامپ به جمهوری اسلامی گفته ایران به خوبی میدونه ارتش آمریکا چه توانایی داره و ایران تاوان این حمایت رو در زمان و مکانی که آمریکا تعیین میکنه خواهد داد. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ماست. خانم برادوس، آیا این لحن تند و تهدید آقای هکست رو فقط باید متوجه جغرافیای یمن دونست یا جمهوری اسلامی رو مستقیما به نظرتون داره تهدید میکنه؟ به نظر من داره تعیین میکنه که این مذاکراتی که جمهوری اسلامی با آمریکا داره فقط موضوع هسته‌ای نخواهد بود و موضوع گروه‌های شبه نظامی که الان خب حوثی‌ها بعد از شکست حزب الله و حماس و از دست رفتن سوریه و بشار اسد گروهی هستن که الان رهبریت همون محور مقاومت جمهوری اسلامی رو دارن و اگر تا بعضی از خب افکار یا کانال‌های جمهوری اسلامی در مورد این صحبت می‌کردن که ما فقط در مورد موضوع هسته‌ای وارد مذاکره میشیم و همونطور که بارها هم گفتم موضوع گروه‌های شبه نظامی و نقش جمهوری اسلامی، نقش مخربش در منطقه مطمئناً یکی از بحث‌های این مذاکرات خواهد بود. این گفته وزیر دفاع نشون میده که اتکاف نشون میده که بله موضوع حوثی‌ها با وجود اینکه بقیه گروه‌ها شکست خوردن یکی از موضوعات اساسی که در این مذاکرات خواهد بود، مخصوصا اینکه علنا بعد از ترامپ الان وزیر دفاع و کاملا اشاره‌ها به اینه که بدون حمایت جمهوری اسلامی چه لوجستیکی چه از نظر نظامی حوثی‌ها نمیتونستن تا این حد بتونن بشن یک معضل امنیتی در امنیت اقتصاد جهانی. برای همین هم هست این موضوع رو به نظر من تغییریه که نشون میده این بحثی که از مباحثی خواهد بود در مذاکرات جدا از اون بحث موشک‌های جمهوری اسلامی که هم وزیر خارجه فرانسه در موردش صحبت کرده، اروپایی‌ها در موردش صحبت خواهند کرد و هم اسرائیل. این موضوع هسته‌ای و موشک‌ها هم هست، یعنی هر سه موضوع میشه موضوع اصلی این مذاکرات و این مذاکرات رو سخت‌تر خواهد کرد. برای همین هم هست روز دور 4 مذاکرات هنوز مشخص نیست و از طرف دیگه هم خب میدونیم الان بریتانیا هم به آمریکا پیوسته بعد از اولین بار بعد از اعلام حمله‌ای که ترامپ دستورش داده از 15 مارس، این اولین باری که بریتانیا هم به این عملیات کمک کردن و وارد شدن و این نشون میده که این به نظر من اون تنشی که بین اروپا و آمریکا هست و اون نقشی رو که آمریکا نباید همیشه آمریکا خرج کنه برای امنیت بین‌الملل و امنیت دریایی، اینجا باید اروپا هم نقش بازی کنه. اروپایی که میدونیم خب الان هم رهبر قدرت نیروی دریایی اروپا میگن خب ما به حوثی‌ها حمله نمی‌کنیم، فقط ما محافظت می‌کنیم از اون کالاهایی که از دریای سرخ رد میشن و اینجاست که آمریکا و سیاستی که ترامپ داره مجبور میکنه اروپایی‌ها رو که وارد بشن، چون که تمام اون حملاتی که حوثی‌ها انجام دادن، درسته حملاتی که شبه نظامی‌ها نان استیت اکتورها نشون میدن خرجشون کمتره، پهپادهایی که استفاده میکنن، موشکایی که استفاده میکنن قیمتش پایینتره، ولی وقتی که از پهپادهای آمریکایی رو میزنن که الان 7 تا پهپاد رو زدن، قیمت از پهپاد 30 میلیون دلاره که میشه تقریبا 200 میلیون دلار. این ضرر مادی که حوثی‌ها دارن ایجاد میکنن بیشتر هم میشه و آمریکا نمیخواد متضرر
تنهایی این حملات بشه. برای همین هم هست کشور اروپایی و کشورهایی که منافع خودشون دارن که با حملات حوثیات به خطر افتادن، این هم باید وارد این همکاری با آمریکا بشن. چه کشورهای حوزه خلیج فارس که عربستان رو میدونیم از نظر اطلاعاتی داره به آمریکا کمک میکنه و چه آماده کاری که الان دارن انجام میدن برای که نیروهای یمنی وارد بشن که میدونیم شمارش درست 80,000 نفره در مقایسه با حوثی‌ها که 350,000 نفر هستن کمتر هست. ولی وقتی شما از نیروی زمینی داشته باشی و نیروی هوایی قوی مثل آمریکا حمایت کنه، احتمال پیروزی هست، ولی پیروزی پایانی نیست، چون که گروه‌های شبه نظامی در منطقه نشون دادن که نمیشه تمومشون کرد ولی میشه ضعیفشون کرد. ممنونم. شکریه برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ما. همزمان جرسلن پست میگه برخی مقامات ارشد اسرائیلی معتقدند دولت عربستان سعودی برخلاف آنچه که نشون میده از حمله موفق اسرائیل به تأسیسات هسته ایران استقبال میکنه. به نوشته این روزنامه این مقامات باور دارند در صورت موفقیت اسرائیل در نابودی کامل برنامه هسته‌ای ایران، عربستان سعودی روابطش با اسرائیل رو عادی میکنه. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو با ما. آقای خلدی، شاید خب خیلی هم عجیب نباشه برای خیلی از تحلیلگران که سعودی‌ها احتمالاً در دلشون استقبال خواهند کرد، ولی در همین مقاله هم در ادامهش میگه که با این حال ریاض نگران حمله ناموفق ایران رو به پیگیری بیشتر تسلیحات هسته‌ای با شدت و عدت بیشتری ترغیب بکنه. بله قربان، و چون وقت کم هست بریم سر اصل مطلب. در تقریبا میشه گفت 1 سال خورده گذشته جمهوری اسلامی دائم تهدید کرده بود مقامات مختلف، فرماندهان مختلف سپاه، سامانه های پدافندیشون، فرماندهانی که مسئول دفاع از تأسیسات هسته‌ای بودن، گفته بودن که اگر کمترین خدشه‌ای به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی وارد بشه یا تهدید موجودیتی نسبت بهشون وجود داشته باشه، اونها در واقع هیچ کشوری در منطقه امن نخواهد بود. و این در واقع منظورشون کی بود؟ منظورشون این بودش که امارات رو میزنن، تأسیسات عربستان رو میزنن، همون کاری رو که در واقع با آرامکو کردن چند سال پیش انجام خواهند داد. بنابراین طبیعی هست که عربستان سعودی به عنوان کشوری که این همه سرمایه گذاری کرده در مسائل زیرساختی و دیگر نگران باشه از این موضوع و از این موضوع که و به نظر من حتی عربستان سعودی استقبال میکنه اگر خبردار بشن که برای مثال فاجعه‌ای که در بندر عباس اتفاق افتاد و همه ما واقعا دلشکسته هستیم از این بی‌لیاقتی که جمهوری اسلامی انجام داد، کاری بوده که خرابکاری بوده که حالا عواملی که با اسرائیل مربوط بودن مرتکب این شدن. من به نظر من وضعیت به جایی رسیده که کشورهای عرب منطقه خلیج فارس به شدت در شرایطی قرار دارن که متوجه هستن با ترامپی که حاضر نیست به این سادگی ازش دفاع بکنه، باید یک توافق امنیتی و سامانه پدافندی رو با اسرائیل در پیش بگیرن. 2 هفته دیگه هم آقای ترامپ عازم منطقه است، از جمله عربستان سعودی. گمان میکنم احتمالاً در مورد ایران هم بحث‌های مفصلی خواهند داشت. چقدر فکر میکنید که سعودی ها واقعا در ترازوی بین توافق و رویارویی احتمالاً یکیشون رو انتخاب بکنن؟ خب به نظر من اگر توافق، منظورتون توافق با جمهوری اسلامی هست؟ بله، بین توافق با جمهوری اسلامی یا رویارویی به نظرتون کدوم رو ترجیح میدن؟ خب بستگی واقعا به این داره که دونالد ترامپ به چه توافقی با جمهوری اسلامی برسه. ولی اگر سعودی ها به این نتیجه برسن که توافقی که جمهوری اسلامی با پرزیدنت ترامپ امضا خواهد کرد در میان مدت منجر به این خواهد شد که دوباره بتونه از نظر مالی خودش رو چنان تقویت بکنه که تهدیدی برای امنیت موجودیتی کشورهای شورای همکاری خلیج فارس و عربستان بشه، بقیده من
عرب‌ها حتی از اسرائیل حمایت خواهند کرد که بدترین ضربات رو به جمهوری اسلامی بزنه. اینم خدمتتون عرض بکنم عرب‌ها، امارات و عربستان سعودی گفتن که تریلیون ها دلار در ایالات متحده آمریکا سرمایه گذاری خواهند کرد. بقیده من محمد بن سلمان سعی خواهد کرد که از دونالد ترامپ یک توافق دفاعی هم بگیره. ممنونم. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه، و ممنونم از شما که بیننده ما بودید.